حالا غیر از این که خود من حقیقتا لایق این مقام نیستم و این رو بنده میدونم، شاید آقایونم میدونید. من خیلی برام روشنه که شورا نمیتونه در مسئله مقام رهبری تصمیم گیری باشه. این که مقایسه میکنن با این سران سه قوه، این سران سه قوه این که بود نیست که قانون اساسی بعداً تصویب میشه. اگر معارض با قانون اساسی در اومد خب طبعا باید اصلاح. ما هم پیشنهاد اون آقای خامنه‌ای، رهبری سوری خواهد بود، نه رهبری واقعی. خب من نه از لحاظ قانون اساسی و نه از لحاظ شرعی برای بسیاری از آقایون حرفم حجیت حرف رهبر رو نداره. این چه رهبری خواهد بود؟ نه نباید. آقای خامنه‌ای دیگه نمیتونه. خیلی خوب. حالا ما رأی میگیریم دیگه، بحثم نمی‌کنیم. آقایانی که با رهبری جناب آقای خامنه‌ای تا رفراندوم، البته این موقت دائمی نیست، تا اون موقع موافق هستند قیام بفرمایید. بشکنید. موقت گفتم 56 نفرم ایستادن با خود رأی آوردن، یه مقداری هم بیشتر از 2/3.